نگاه کنین نگاه کنین. به دلیل استقبال خیلی زیادتون که اصلا راستیتش انتظارش رو نداشتم از مدل سربند قبلی، این دفعه اومدم با یه مدل جدید، جینگیرتر و قرتیتر که خودم خیلی خیلی بیشتر دوستش دارم. و اینکه آره دیگه، و امیدوارم که شما هم از آموزشش لذت ببرین، ببافینش، کلی بهتون خوش بگذره و اینکه از زیباییش لذت ببرین. و قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم، اگه از محتوای هنری، آموزشی و این شکلی مروارید بافی لذت میبرین، خوشحال میشم که عضو خانواده‌مون شین و اینکه ویدیو رو هم لایک کنین تا من متوجه شم که ویدیو واسهتون مفیده و دوستش دارین، تا اینکه بیشتر واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. بریم سراغ آموزش. برای بافت این سربند احتیاج داریم به تقریباً 150 گرم مهره سایز 8، تقریباً به اندازه یک بند مهره سایز 4 و تقریباً 10 متر نخ ماهیگیری شماره 3. برای شروع بچه‌ها تقریباً 3 متر نخ ماهیگیری جدا کنین. کمتر از این جدا نکنین چون بعد مجبورین نخ جدید اضافه کنین. تمیزی کارتون تحت تاثیر قرار میگیره. و اینکه 3 متر به بالا، یا اینکه دو تا دستتون رو باز کنین و 2 بار این رو اندازه بگیرین و جدا کنین. بیشتر از 3 متر شد مسئله ای نیست، ولی کمتر جدا نکنین، واسه خودتون و تمیزی کارتون بهتره. و حالا 9 تا دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل. و حالا بچه مهراتون رو بیارین به یه سر نختون، اینجوری بیارین تا اینکه تقریبا 10-15 سانت از یه سر نختون بمونه، کوتاه باشه این سر نختون و اون سر نختون بلند باشه. خب و حالا یه 2 تا دونه گره بزنین، یه گره محکمم بکشین و 2 تا دونه گره به این شکل. حالا این سر کوتاه نختون رو بیاین از کل این 9 تا مهره رد کنین. یه بار دوبار هر چقدر که نختون جا داره، یه دوبار کل مهره رو دور بزنین. اون سمت بلند نخ رو بگیرین تا گره جا به جا نشه و حالا رد کنین. الان یه دور زدیم. خب رسید دوباره به اون سر بلند نخمون، یه دور دیگه هم بزنیم. به این شکل 2 دور زدیم. حالا اون سر کوتاه نختون رو قیچی کنیم به این شکل. حالا مابقی بافت و ادامه بافت رو میخوایم با اون سر بلند نخمون ادامه بدیم. حالا 9 تا دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل. بچه ها اون اول کار که 9 تا دونه مهره انداختیم واسه این دایره اولیه، شما میتونین این دایره رو مهرهاش رو تغییر بدین. من اول که بافتم این سربند رو با تعداد 10 تا بافتم این دایره رو، 10 تا دونه مهره به جای 9 تا دونه، و واسم گشاد بود و فکر می‌کنم واسه شما هم گشاد بشه. منظورم اینه که تعداد رو میتونین تغییر بدین و سایز تغییر پیدا میکنه. من فکر می‌کنم این 9 تا دونه مهره مناسب باشه. حالا میتونین کمتر بیشترش کنین، ولی خب به نظرم این 9 تا تعداد معقولیه. حالا بچه‌ها قرار ادامه بافت، اگه سربند رو شکلش رو نگاه کرده باشین، این حالتهای مثلث طور قراره دور این دایره ببافیم که این الان ضلع اول مثلث اولمونه که 9 تا دونه مهره است. اینجا هم دوباره میتونین تعداد مهره ها رو متفاوت کنین که در انتها روی گشادی و بلندی، الان این روی بلندی سربندتون تأثیر گذاره. من دوباره اینجا هم با 10 تا بافتم، 10 تا زیاد بود که 9 تاش کردم. الان میریم واسه قاعده مثلثمون. اینجا 7 دونه مهره اضافه کنین. نگاه کنین این اون 7 تاست که اینم میتونین تغییر بدین اندازش رو، بعد روی گشادی و تنگ بودن سربندتون تأثیر گذاره. من اینو با 8 دونه بافتم، ولی خب کمترش کردم چون سربندم گشاد شده بود.
این از قاعده مثلثمون. حالا دوباره اندازه همین ضلع اولی که 9 تا بود دوباره اضافه کنین به کار. نگاه کنین اینم از 9 تای بعدیمون که ضلع دیگه مثلثمونه. الان سر نختون رو بیارید به این شکل. بچه حالا ببینید این نختون از کدوم مهره در اومده. واسه من از این مهره نگاه کنین. از این مهره نخم اومده بیرون. حالا باید بیاین سر نختون رو از همین مهره فقط به صورت مخالف نخی که ازش خارج شده. یعنی الان این نخ از اینجا خارج شده، از این سوراخ مهرمون شما باید از اون سوراخ مقابلش نختون رو وارد کنین. به این شکل و بکشید. حواستون باشه نختون گره نخوره. به این شکل میبینین این حالت مثلث طورمون حالا در ادامه مثلث تر میشه، ولی خب به این شکل تشکیل شد. الان باید چی کار کنیم بچه؟ یادتونه گفتم 9 تا دونه مهره اضافه کنین و میشه ضلع اول مثلثتون. الان باید این نخ رو بیاین از این 9 تا مهره این پایین رد کنین. یعنی در اصل از یکی از ضلع‌های مثلث نختون رو رد کنین. بشمارید از 9 تا دونه مهره نخ رو رد کنین تا اینجا، تا مهره نهم. از شروع تا مهره نهم رو رد کنین. و بکشین. به این شکل و از مهره نهم خارج شد. نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 به این شکل. حالا به اندازه یک قاعده که واسه من 7 دونه مهره بود و یک ضلع دیگه که 9 تا مهره است مهره اضافه کنین. یعنی 16 تا در مجموع به نختون مهره اضافه کنین. نگاه کنین به این شکل 1 2 3 4 5 6 7 این قاعده‌مونه و اونم ضلعمون که بشه مثلث دوم. حالا سر نختون رو بیارین و بچه‌ها الان ببینید کل کاری که ما کردیم رو این مهره بود. حالا این مهره رو جا بندازین، بیاین مهره بعدی نه مهره بعدیش. یعنی این مهره رو رد نکنین نخی ازش، از مهره بعدی نختون رو به سمت بیرون بافت به این سمت رد کنین و بکشین. به این شکل و حالا دوباره 16 تا دونه مهره اندازه یک ضلع و قاعده به نختون اضافه کنین. به این شکل اندازه یک ضلع 9 تا دونه و اندازه یک قاعده 7 تا دونه مهره اضافه کردیم. حالا سر نخ رو بیاریم و بچه‌ها بشمارین از این مثلث دومیه از این ضلعش 9 تا از این بالا بشمارین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اندازه ضلع برین بالا به سمت دایره. این 9 تا دونه مهره و ضلع رو برین به سمت بالا از مثلث اول نه دوم. نگاه کنیم بچه‌ها ما این ضلع مثلث دومو از بالا 9 تا دونه مهره شمردیم، یعنی همون ضلعش و نخ رو به سمت دایره رد کردیم. الان نخمون از اولین مهره این ضلع مثلث دوم اومده بیرون. حالا باید چیکار کنیم؟ حالا نختون رو از این مهره که الان نختون ازش اومده بیرون رد کنین و بیاین به این ضلع مثلث سوم و 9 تا خونه دوباره به اندازه ضلع بیاین پایین کنین 1 2 3 5 6 7 8 9 اول از این مهره که نختون اومده بیرون ازش از دایره رد کنین و بعد این 9 تا مهره از ضلع مثلث سوم رو بیاین پایین. به این شکل و حالا این 9 تا مهره رو میاین پایین.
به این شکل از این نهمین مهره از این ضلع مثلث سوممون اومد بیرون. حالا دوباره میخوایم مثلث چهارم رو تشکیل بدیم. برای این کار به اندازه یک قاعده و یک ضلع که این مثلث چهارم رو تشکیل بده مهره اضافه کنیم که میشه 7 و 9 در مجموع همون 16 تا دونه مهره اضافه کنیم. این هم ضلع و قاعده مثلث چهارممون. می‌بینین؟ حالا دوباره سر نختون رو بیارین به این شکل و الان ببینید نختون از کدوم مهره اومده بیرون؟ از این مهره. مهره بعدیش نه، مهره بعدی یعنی یه دونه مهره رو بدونین که نخ واردش کنین رها کنین و از مهره بعدیش نختون رو به سمت بیرون بافت رد کنین و بکشین به این شکل. الان میخوایم مثلث پنجم رو تشکیل بدیم. احتیاج داریم به یک ضلع و یک قاعده یا همون 16 تا دونه مهره. 16 تا دونه مهره‌تون رو بندازین داخل نختون. به این شکل و حالا برای اینکه این مثلث با مثلث قبلی وصل بشه از این 9 تا دونه مهره که ضلع مثلث چهارم یا مثلث قبلیمون هست نخمون رو رد میکنیم. از بالا 9 تا دونه مهرش رو بشمارین یا به همون اندازه ضلع 1 2 3 6 7 8 9 و رد کنین به سمت دایره تا مهره اول. به این شکل از مهره اول این ضلع مثلث قبلی اومد بیرون و حالا ببینید نختون از کدوم مهره بیرون اومده؟ از این مهره دیگه، همین کنار. از این مهره نختون رو رد کنین و بعد میخوایم مثلث بعدی رو تشکیل بدیم که برای این کار باید از این 9 تا دونه مهره و یا همون ضلع این مثلث فعلیمون هم رد شیم. اول از این مهره که مال دایره هست و حالا از بالا بشماریم و به اندازه ضلع یا همون 9 تا دونه مهره بیایم پایین. به این شکل این مثلثمون هم تشکیل شد. الان میخوایم بریم سراغ بافت مثلث بعدی که باید به اندازه یک قاعده و ضلع به نخمون اضافه کنیم که همون 16 تا دونه مهره برای من هستش. به این شکل و حالا سر نختون رو بیارید. ببینید نختون از کدوم مهره اومده بیرون. واسه من میشه این مهره بعدیش نه، مهره بعدی یعنی این وسط یه مهره نخ رد نمیشه و از مهره بعدی نخ رو رد کنین و بکشین به این شکل. حالا دوباره میخوایم مثلث بعدی رو تشکیل بدیم که دوباره به اندازه یک ضلع و قاعده که همون 16 تا دونه مهره هست نخ اضافه میکنیم به این شکل. و حالا برای اینکه این قسمتمون این 16 تا مهره حالت مثلث بگیرن باید بیایم سر نخ رو از مثلث قبلی، از ضلع مثلث قبلی که میشه 9 تا دونه مهره رد کنیم. از بالا بشماریم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این 9 تا مهره رو برین تا بالا به سمت دایره. خیلی خوب، من از این 9 تا دونه مهره که ضلع این مثلث قبلیم بود اومدم بالا به سمت دایره. الان ببینید نختون از کدوم مهره رد شده. از این مهره دوباره نختون رو رد کنین و به اندازه یک ضلع از این مثلث آخریتون هم که 9 تا دونه مهره میشه بیاین پایین. خیلی خوب، ببینید از 9 تا مهره از این ضلع از مثلث آخر اومدیم پایین به این شکل و حالا به اندازه یک قاعده و یک ضلع
مهره اضافه کنیم که میخوایم مثلث بعدی رو تشکیل بدیم. این شکل 16 تا دونه مهرم رو اضافه کردم. حالا سر نخ رو بیاریم و ببینیم نختون از کدوم مهره خارج شده. من از این مهره بعدیش نه مهره بعدی نخ رو رد کنیم. خیلی خب بچه، این از 8مین مثلثمون. الان میخوایم با هم دیگه مثلث آخر که 9مین مثلثمون هست رو تشکیل بدیم. تعداد مثلث ها به تعداد مهره‌های دایره‌تون بستگی داره. 9 تا مهره بود واسه من و تعداد مثلث ها هم 9 تاست. الان اینجا باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ اینجا میخوایم مثلث آخر رو ببافیم که اگه توجه کنین 2 تا ضلعش رسما تشکیل شده. این 2 تاست. و الان ما فقط باید قاعده رو اضافه کنیم. برای این کار الان نخمون توی یکی از این مهرهای دایره هست دیگه. خب به این شکل الان باید این 9 تا دونه مهره که از ضلع این مثلث اولمون هست رو بیایم پایین. به این شکل الان باید قاعده این مثلث آخرمون رو اضافه کنیم که 7 دونه مهره هست. به این شکل این قاعده مثلثمون از مثلث آخرمون و حالا واسه اینکه این مثلث تشکیل بشه باید بیایم از این 9 تا دونه مهره از ضلع مثلث کناریمون نخمون رو رد کنیم به سمت دایره. بشمارین از بالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. از این مهره نهم شروع کنین نختون رو رد کنیم به سمت دایره. به این شکل الان قسمت اول بافتمون به این شکل به اتمام رسید. حالا باید نخمون رو یک جوری مهار کنیم تا بتونیم ادامه کار رو بریم که نخ جدید اضافه کنیم و ادامه کار. الان ببینید بچه ها نخ من اینجاست، نزدیک دایره است. از این مهره آخر از این ضلع مثلثم اومده بیرون. کاری که الان باید بکنین 2 تا گره اینجا بزنین. اینجوری یکم نگاه کنیم. این مهره رو بیاریم پایین، همین قسمتی که نخمون الان داخلش هست تا یکم فضایی باز بشه و بعد همینجا به این شکل 2 تا دونه گره بزنیم. این اولین گره به این شکل محکمم بکشین و حالا نختون اضافی داره دیگه. خب باقیش رو بیاین از مهره‌های کار رد کنین. میتونین از این دایره رد کنین برین اینجا همین شکلی رد کنین یه مقدار و بعد اضافیش رو قیچی کنین. همین شکل بچه من میرم نخم رو رد کنم، اضافیش رو میچینم و بعد میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه من نخم رو رد کردم و الان به این شکل شد کارم. برای ادامه بافت و مرحله بعدی احتیاج داریم دوباره به یه مقدار نخ. دوباره من 3 متر که همون 300 سانت جدا کردم. بیشتر جدا کنین عیبی نداره ولی کمتر جدا نکنین، واسه خوبی خودتونه. مجبور میشین دوباره نخ اضافه کنین، تمیزی کارتون گرفته میشه. خب حالا این نختون رو بیاین بچه ها، با این دایرمون کار داریم. خب از یکی از این مهرهای دایره رد کنین نخ رو و بعد یک سمت نخ رو تقریبا 15-20 سانت بذارین و طرف دیگر رو بلند بذارین و حالا بیاین 2 تا دونه گره محکم اینجا بزنین. تلاش کنین بیارینش به سمت گوشه گره رو، یا این گوشه یا این گوشه. به
به این شکل. حالا اون سر کوتاه نخ رو از بین کار رد کنین. میتونین از تو این دایره رد کنین، ببرین اینجا، این پایین رد کنین دیگه. مثلا از اینجا و گرهی که تشکیل شده رو ببرین داخل مهره ها. حالا من رد کردم داخل همین مهره نخم رو، بعد این گره رفت داخل. خب حالا باقی نخم رد میکنیم. همین شکلی رد کنین. من میرم رد میکنم و بعد میام پیشتون تا ادامه این کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، من نخم رو رد کردم. حالا اضافیش رو میچینم. حالا ادامه کار رو میخوایم با اون سر باقی مونده بلند نخمون بریم. خب برای این کار الان باید بیاین سر بلند نختون رو از یکی از این ضلع‌های مثلثتون رد کنین. یکی از ضلع‌های مثلث رو انتخاب کنین. من همین نزدیکم رو انتخاب میکنم، هر کدوم که به نختون نزدیک تره، و بیاین از این ضلع، از این نقطه خونه ضلعتون پایین تا اینجا. خیلی خوب بچه، حالا اینجاییم، اومدیم از ضلع، از این نقطه مهره نخمون رو رد کردیم. حالا همین نخ رو بیاین از یکی از این قاعده ها رد کنین. من از این قاعده که همون 7 مهرم هست نخم رو رد میکنم. خیلی خوب، به این شکل از قاعده از این 7 مهره هم نخم رو رد کردم و الان نخم اینجاست. اینجا بچه ها میخوایم توی ردیف دوم، توی قسمت دوم بافتمون یه سری 4 ضلعی ها ببافیم ما هم دیگه، که این ضلع اولشه. این قاعده مثلث بالا میشه یکی از ضلعاش. الان برای ضلع دومش 7 دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل. حالا ضلع سوم 4 ضلعیمون 10 تا دونه مهره است. 10 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. و بچه‌ها این ضلع که الان اضافه کردیم تعداد مهرهاش در انتها روی بلندی سربندتون تأثیر گذاره. خب که من حالا 7 رو انتخاب کردم. با 8 بافتم اولین بار، واسم خیلی بلند میشد، رسما میاد تو چشام و خب 7 کردم. حالا این هم میتونی در نظر داشته باشین. الان برای ضلع سوم 10 تا دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل. و الان ضلع چهارم و ضلع آخر دقیقاً قرینه این ضلع دومی است، یعنی 7 تا دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل. هم از ضلع آخر. حالا سر نختون رو بیارین بچه‌ها و از این ضلع اولمون، از این قاعده این مثلث نختون رو رد کنین. بشمارین 1 2 3 4 5 6 7. از اینجا شروع کنین و نختون رو رد کنین. به این شکل. الان نخم از اینجا، از این مهره اومده بیرون. برای مرحله بعد باید بیاین نختون رو از این ضلع، از 4 ضلعی رد کنین. اون 7 مهره‌ای که این ضلع داره از اینجا بشمارین و 7 دونه مهره به اندازه ضلع دوم بیاین پایین. ببینید بچه ها، 1 2 3 4 5 6 7 و الان نخم از این مهره 7 اومده بیرون. حالا میخوایم این 4 ضلعی اولیمون تشکیل شد. الان میخوایم دومین 4 ضلعی رو تشکیل بدیم که این ضلع و این ضلعش رو داریم و الان باید اندازه این ضلع و این ضلع اضافه کنیم که این ضلع 10 تا مهره داشت و این یکی ضلع 7 تا، یعنی الان در مجموع 17 تا مهره به نختون اضافه کنیم به این شکل. حالا سر نخ رو بیارین بچه‌ها. این قراره این شکلی باشه دیگه، این ضلع این ضلع این ضلع این ضلع. و حالا سر نخ رو بیارین و از این قاعده، از این مثلث رد کنین، از مثلث اینوری 7 دونه مهره. به این شکل. الان این 7 مهره از قاعده این مثلث رو
رد کردیم. الان اینجاییم و میخوایم سومین چهارزلیمون رو به وجود بیاریم. این اولی، دومی، سومی. خب این ضلعش رو که داریم، این ضلعش هم که داریم. الان این ضلع و این ضلع رو میخوایم که در مجموع میشه 7 و 10، یعنی همون 17 تا دوباره مهره اضافه کنیم. به این شکل 17 تا دونه مهرم رو اضافه کردم و الان واسه اینکه این حالت چهارزلیش رو بگیره، سر نختون رو باید بیاین از این ضلع از چهارزلی قبلی رد کنیم که 7 تاست. از بالا بشمارین 1 2 3 4 5 6 7. از این مهره شروع کنیم، بیایم به سمت بالا. به این شکل از این ضلع از دومین چهارزلیمون نخمون رو رد کردیم. حالا باید بیاین نختون رو از این ضلع از این چهارزلی رد کنین، از این 7 مهره که میشه قاعده این مثلث. به این شکل و حالا از این ضلع بیاین پایین، از این 7 مهره که این ضلع چهارزلیتونه از بالا بشمارین و اندازه 7 دونه مهره بیاین پایین. به این شکل. خب این سومین چهارزلیمون هم تشکیل شد. الان میخوایم بریم سراغ شروع چهارزلی چهارم. برای این کار این ضلعش رو که داریم، این ضلعش هم که داریم، میمونه این ضلع و این ضلع 10 تا و 7 تا. در مجموع 17 تا دوباره مهره اضافه کنیم. به این شکل و حالا واسه اینکه این حالت چهارزلی طور رو بگیره، باید بیاین نختون رو از این قاعده، از این مثلث رد کنیم. از این 7 تا بشمارین 1 2 3 4 5 6 7. رد کنین نختون رو. و حالا از این ضلع از این 7 دونه مهره بیاین پایین. خیلی خوب. به این شکل از این 7 دونه مهره از این ضلع نخمون رو رد کردیم. الان وقت تشکیل چهارزلی بعدیه که به اندازه یک ضلع و این ضلع باید مهره اضافه کنیم که میشه همون 17 تا. به این شکل و الان واسه اینکه فرم چهارزلی رو بگیره، از این قاعده، از این مثلث، از این 7 دونه مهره نخم رو رد میکنم. به این صورت از این 7 دونه مهره از این قاعده مثلث نخم رو رد کردم. الان وقت تشکیل چهارزلی بعدیه، واسه همین 17 تا دوباره مهره داخل نخم میندازم. به این شکل و الان واسه اینکه حالت چهارزلی رو بگیره، از این 7 دونه مهره از این ضلع چهارزلی قبلی از بالا بشمارین 7 دونه و از این ضلع همین چهارزلی از این 7 دونه نختون رو رد کنین. به این شکل از این 7 مهره از این ضلع این چهارزلی رد کردم. نخم الان اینجاست و حالا از این ضلع از این 7 دونه مهره نخم رو رد میکنم. حالا از این ضلع هم باید رد کنیم دوباره، از بالا بشماریم و اندازه 7 دونه مهره بیاین پایین. به این شکل. حالا وقت تشکیل چهارزلی بعدیه که 17 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل و الان واسه اینکه حالت چهارزلی بگیره، از این 7 دونه مهره از این مثلث از این قاعدهش نختون رو رد کنین. خیلی خب بچه ببینید تا الان 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه چهارزلی رو تشکیل دادیم و این نهمین چهارزلی یا همون آخرین چهارزلی مونه که برای این کار باید بیاین سر نختون رو از این ضلع از این چهارزلی رد کنین، از 7 دونه مهره بشمارین از بالا 1 2 3 4 5 6 7 و این رو بیاین پایین. این شکل
و بچه ببینین اینجا یکم مثلا فاصله دارن، این زل و این زل و این زل رو داریم که میمونه این زل این پایینیه که اینجا 10 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل این 10 تا مهره رو اضافه کردم. حالا برای اینکه حالت 4 زلی بگیره باید نخمون رو از این زلش رد کنیم، از بالا بشمارین 7 دونه مهره جدا کنین و بیاین به سمت بالا. خیلی خوب، به این شکل. الان خیلی دیگه هم جمع شدن، شاید متوجه نشین ولی یه لحظه اجازه بدین. الان این 4 زلی آخر است که این زلش رو اومدیم بالا. الان اینجا بچه‌ها کارمون تموم شد. تو این مرحله باید بیاین نختون رو مهار کنین. ببینید اینجا میبینید این 4 تا مهره رو انگار 4 زلیه. نختون رو ببین همه جاهاش نخ داره. خب این زلش نخ نداره، از همونجا نختون رو رد کنین برین داخل این مهره به این شکل. حالا یکم نختون رو رد کنین، از این زل رد کنین، رسیدیم به این 4 زلی بعدی. اینجا هم دوباره این 4 تا مهره کامل به هم وصل نشدن. اینو میبینین الان این مهره با این مهره هیچ اتصال نخی ندارن. الان همونجا رو پر کنین برین داخل این مهره تا این اتصال بین این 4 تا برقرار شه. و بیاین این زل رو پایین. اینجا بیاین پایین که میخوایم گره بزنیم. میتونستین همون اول گره بزنین رد کنین، من گفتم یکم بیشتر رد کنیم و بعد گره رو بزنیم. خیلی خوب، الان رسیدم به اینجا، این لبه سربند. اینجا این مهرتون رو بدین پایین و یه 2 تا دونه محکم گره بزنین. یه دونه دیگه. خیلی خوب، حالا این ادامه نخ رو بین کل کار رد کنین همین شکلی و بعد اضافیش رو بچینین و بیاین که ادامه کار رو با هم دیگه بریم. خیلی خوب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم و به این شکل که میبینین محکم شد و به این شکل در اومد. بچه‌ها مرحله بعدی که میخوایم انجام بدیم، نگاه کنین این رابطه بین مثلث‌ها و این 4 ضلعیامون بینشون یه خونه‌های 4 تایی به وجود اومده که حالت لوزی طور داره. میبینین؟ اینا رو میگم. خب اینا باید هر 4 تا مهره به هم وصل بشن. خب بذارین، وگرنه روی سرتون زش میستن. نگاه کنین الان اینجا نگاه کنین. الان این همون خونه 4 تاییه که بیارمتون نزدیک. نگاه کنین این 2 تا مهره به هم وصلن، این 2 تا مهره به هم وصلن، این 2 تا مهره به هم وصلن، ولی این 2 تا مهره اتصالی ندارن، با نخی به هم وصل نشدن. حالا تو این مرحله ما میخوایم نخ رد کنیم تا این 4 تا بیان کنار هم دیگه قرار بگیرن که بعد روی سر ظاهر بهتری داشته باشه. برای این کار تقریبا 150 سان نخ فکر میکنم اوکی باشه. خب الان ببینین اون خونه 4 تایی مونه که میخوایم این 2 تا رو به هم وصل کنیم. از همینجا شروع کنین، نختون رو رد کنین، نخ جدیدتون رو از این مهره. خب مثلا از یکی از مهره های این خونه 4 تایی، از اون 2 تایی که میخوایم به هم وصلشون کنیم این شکل رد کنین و بعد گره بزنین. یه مقدارش رو کوتاه بذارین، یه سر نخ رو و بعد 2 تا دونه گره محکم بزنین. یه دونه دیگه. حالا اینجا اول این سر کوتاه نخ رو رد کنین. الان از همین مهره بیاین رد کنین برین داخل که این گره بره داخل همین مهره. من ادامه نخ رو رد میکنم تا یکم محکم شه و بعد میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خوب، من سر
کوتاه نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. الان ادامه کار رو میخوایم با این سر بلند نخ انجام بدیم. الان ببینید نخمون اینجاست و ما میخوایم این دوتا مهره رو به هم دیگه وصل کنیم. پس دقیقاً از همین مهره بریم داخل این مهره مورد نظر تا این دوتا مهره به هم وصل بشن به این شکل و بکشیم. ببینین الان هر 4 تا مهره با یک اتصال نخ با هم متصل شدن. کار دیگه که در ادامه باید بکنین اینه که الان بریم خونه بعد، این خونه 4 تایی بعد این ور، ما الان اینجاییم، بریم این ور تا نگاه کنین این دوتا مهره هم از این خونه 4 تایی رو به هم وصل کنیم. الان مثلا من از اینجا شروع میکنم واسه اینکه به اینجا برسم. الان باید برسم به این مهره و یا این مهره که اینجوری برم داخلش. برای این کار ما الان اینجاییم. خب همین رو بیاین رسم کنین از این حالتی که بهتون مثلا نشون میدم و بعد میرسین اینجا که بعد میتونین وصلش کنین اینجا. بعد اینجا دیگه بر اساس اینکه خونه 4 تاییتون کجاست ادامه کار رو برید تا برسید به اون خونه 4 تایی بعدی و اونجا هم اتصالات رو وصل کنین. حالا من این تیکر رو رد کنم که برسم به اینجا. خیلی خوب بچه ها، من رسیدم به اینجا، از این رد کردم و الان اینجا و الان از این مهره رد میکنم به این مهره تا این دوتا مهرمون هم به هم دیگه متصل بشن و میکشم به این شکل. الان هر 4 تا مهره این خونه به هم دیگه متصل شدن. الان اینجا رو که اوکی کردیم، حالا بریم این خونه 4 تایی بعدی نگاه کنیم اینجا و این دوتا مهره رو دوباره به هم دیگه وصل کنیم. برای این کار من کافیه از اینجا رد شم برسم به این خونه و بعد این خونه رو به این خونه، این مهره رو به این مهره وصل کنم. دیگه به همین شکل بچه هی به ترتیب برین خونه های 4 تایی بعدی کل دور سربند رو بزنین تا این همه این خونه های 4 تایی مهرهاش به هم وصل بشن. من میرم این کار رو انجام بدم، شما به این کار رو انجام بدین و بعد میان که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من رد کردم تمام این خونه‌های 4 تاییم رو به هم متصل کردم. الان باید نخم رو مهار کنم. به این شکل هر جایی که هستین میتونین این کار رو انجام بدین. الان مثلا من همینجا میخوام نخم رو چیز کنم، مهار کنم. الان ببینید مثلا این بر یکم از این مهره رو میارم این بر، یه فضای ایجاد میکنم و بعد دقیقا همینجا تو این فضای خالی 2 تا دونه گره هم رو میزنم و میکشم. حالا باید برین اضافی نخ رو دوباره بین کل کار رد کنین تا این قسمت محکم بشه و همه به هم دیگه قشنگ متصل بشن. من میرم رد کنم، شما برین رد کنین و بعد میبینمتون. بچه ادامه بافت قرار اتصال این آویزهای سربند باشه. شما برای این کار میتونین از هم نخ ابریشم استفاده کنین، هم از نخ ماهیگیری. من با نخ ماهیگیری راحت ترم. با نخ ابریشم میتونین یه خورده اینجوری ولتر میسته آویزها روی سرتون، ولی خب من بافت نخ ماهیگیری رو بیشتر دوست دارم، باش راحت ترم. تقریبا دیگه به میزان مورد نیازتون نخ جدا کنین. اینجا دیگه تعداد آویزها، نحوه انداختن مهرهاشون، سایزشون، همه اینا به سلیقه خودتونه. من تقریبا بازم همون 3 متر برمیدارم که نخوام اضافه و اینا کنم. حالا من نمونه این کاری که میخوام انجام بدم بهتون نشون میدم. ببینید میخوام الان روی این هلال آویزهام رو اجرا کنم. بچه راستی وقتی دارین این زل از 4 زلی رو انجام میدین کلا این سربند حالت ول داره، یعنی چفت سر نمیشه و اینجا رو نمیتونین مثلا کمتر کنین حالت هلالیش گرفته میشه و زیباییش رو از دست میده. واسه همین که خورده حالت ول داره کنن این سربند محکم فیت سرتون نمیشه. گفتم یهو اینجا رو نه این کم کنین 5 تاش کنین که بچسبه به سرتون بعد دیگه هلالی نباشه. این آخرین ردیف باید هلال باشه. حالا نختون رو
ما میخوایم روی هلال کار کنیم. نختون رو از این مهره رد کنین و اینجا یه سرش رو کوتاه بذارین و اون یکی سر رو بلند، اون سر رو به اندازه 15-20 سانت و حالا این دو انتها رو به هم دیگه گره بزنین، 2 تا گره محکم. و حالا این سر کوتاه نخ رو دوباره از همین مهره رد میکنیم تا این گره بره داخلش و یکم رد میکنیم تا این نخمون ثابت بشه. من رد میکنم میام پیشتون. حالا بچه این نخ سر نخ بلندمونه. ما گفتیم که میخوایم از این مهره، از هلال، از مهره اول آویزامون رو شروع کنیم. پس نختون رو ببرین داخل این. حالا اینجا میخوایم از ترکیب 2 تا سایز مهره، سایز 8 و سایز 4 برای آویزهامون استفاده کنیم. الان به این ترتیب ببینید. به ترتیب یه 4 انداختم، یه 8، یه 4، یه 8، یه 4، یه 8، یه 4. به این شکل. حالا این تیک از آویزم آماده است. برای اینکه کامل به صورت آویز در بیاد دوباره باید سر نختون رو بیارین و نگاه کنین این مهره آخر رو بگیرین داخل دستتون، نبرین نخ رو داخلش، از کنارش برین داخل مهره های بالای سرش و بکشید. خیلی خوب، این از اولین آویزمون. برای آویز بعدی نختون رو از این مهره رد کنین و برسیم به این مهره. به این شکل و حالا دوباره مهره اضافه میکنیم. دوباره به همون شکل 4 8 4 8 4 8 4 در مجموع 7 دونه مهره. و الان سر نختون رو بیارین و از این مهره آخر نختون رو رد نکنین، از کنارش برین داخل مهره دوم و بعد نخ رو از کل این مهره‌های آویز رد کنین، برسیم به اولین مهره که مهره 4 تایی هست. خیلی خوب، به این شکل دوباره الان اینجا نخمون از این مهره 4 تایی اومده بیرون. از این مهره و این مهره هلال نختون رو رد کنیم، برسیم به این مهره. خیلی خوب، اینجا هم مهره‌ام رو اضافه میکنم. خیلی خوب، این آویز خواستم یکم بلندتر بشه. اول 3 تا دونه 4 8 4 8 4 8 4. الان اینم دوباره آویزش میکنیم به این ترتیب که سر نخ رو میاریم و از این مهره آخر از کنارش رد میشیم، وارد مهره های بالایی میشیم. خیلی خوب، به این شکل الان از این اولین مهره این آویز اومده بیرون. دوباره نختون رو میبرین از 2 تا دونه مهره بعدتر میبرینش اینجا و خب اینجا هم یه آویز مثل این آویز متصل میکنیم. به این شکل من آویز رو وصل کردم، نخم رو رد کردم و الان اینجام دوباره داخل این مهره اول آویزم. دوباره از 2 تا دونه مهره بعدی رد میکنم نخم رو از این هلال و میرسم به اینجا به این شکل و دوباره همین آویز قبلی رو اینجا هم تکرار میکنم. به این شکل این آویزمون هم اینجا متصل شد. بچه آویزای این هلالمون به پایان رسید که این شکلی 5 تا آویز به این شکل شد. بچه اینجا من صرفا میخواستم بهتون بگم اگه دقیقا میخواین مثل من ببافین چه شکلی عمل کنین و اینکه کلا اتصال آویز به چه شکله. دیگه تعداد آویزها، فاصله شون، مهره شون، اندازه شون، همه اینا به سلیقه خودتونه. ببینین خودتون چجوری دوست دارین. و حالا باید برین هلال بعدی رو شروع کنین که اولین مهره هلال بعد برسیم از این مهره رد میکنیم و به این مهره میرسیم. حالا دوباره همین روتینی که تو این هلال رو رفتیم رو تکرار میکنیم. بچه‌ها شما ادامه بدین. اگه نختون کوتاه شد نختون رو یه گوشه گره بزنین. این همه تا حالا انجام دادین، مطمئنم میتونین. یه گوشه نختون رو گره بزنین، نختون رو رد کنین و بعد قیچی کنین و دوباره یه جا دیگه یه گوشه از یه مهره رد کنین، نختون رو گره بزنین و بعد ادامه آویزاتون رو برین. کاری نداره، دقیقاً این همه بافتیم سربند رو و هی داشتیم نخ رد میکردیم و نخ اضافه میکردیم.
دیگه به سلیقه خودتونه. من میرم و آویز آخرم رو که اتصال دادم میام پیشتون تا بگم که چیکار کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من آویزها رو کامل وصل کردم. الان اینجا آخرین آویزیه که متصل کردم و باید اینجا بچه‌ها نختون رو مهار کنین به این شکل که یه جا گره بزنین نختون رو. الان مثلا من اینجام این آویز رو وصل کردم، اومدم بالا از این مهره آخر، این رو میبرم تو این گوشه کار بین دوتا هلال بذاریم. نگاه کنید من اینجام این هلال اینم هلال. الان میبرم نخم رو یه جای بین این دوتا هلال، خب که یه حالت خونه سه تایی داره. خب و اینجا گره هم رو میزنم. حالا شما هر جایی که هستین مشکلی نداره گرهتون رو بزنین. حالا من میبرمش این گوشه که یکم تمیزتر باشه کار. و الان یکم اینجا باز میکنم فضا رو و 2 تا دونه گره محکم میزنم. و حالا بعد برین نختون رو از بین کل کار رد کنین تا این آویزها قشنگ ثابت بشن و نختون محکم بشه. من میرم رد میکنم و میام. بچه‌ها من نخم رو رد کردم و اینم از نتیجه کار. اگه سربنده خوشگلتون رو بافتین خوشحال میشم که عکسشو واسم بفرستین تا کنار هم دیگه با هم دیگه ذوق کنیم. و اگه از این آموزش لذت بردی بهت پیشنهاد میکنم آموزش سربند باندانا و این کلاه مرواریدی رو از دست ندی. تا آموزش‌های بعدی خداحافظ.